امشب در 24 طرح سپاه برای ترور سفیر اسرائیل در مکزیک. مقامات آمریکایی میگن این برنامه در تابستان 2025 توسط نیروهای امنیتی مکزیک خنثی شده. تمدید وضعیت اضطراری ملی آمریکا علیه ایران با امضای ترامپ. رئیس جمهوری آمریکا میگه او کنترل حمله اسرائیل علیه جمهوری اسلامی رو در دست داشته. نه اینکه بگن شما این علمو نداشته باش، این مهارت رو نداشته باش، حق دفاع از خودت هم نداشته باش، هر وقت هم زیاد حرف زدی بمبارانت میکنن. همزمان با اعلام آمادگی تهران برای ادامه مذاکره با آمریکا، پزشکیان میخوان جمهوری اسلامی موشک نداشته باشه تا راحت بمباران بشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. مقامات آمریکایی و اسرائیلی میگن سپاه پاسداران قصد داشته اینات کرانزنایگر سفیر اسرائیل در مکزیک رو ترور کنه، اما این طرح تابستان امسال با دخالت نیروهای امنیتی مکزیک خنثی شده. به گزارش آکسیوس این طرح توسط واحد نیروی قدس موسوم به یگان 11000 طراحی شده که در ماه‌های اخیر هم متهم به تلاش برای حمله به اهداف یهودی و اسرائیلی در اروپا و استرالیا شده بود. مقامات آمریکایی گفتن این ماجرا بیانگر اینه که جمهوری اسلامی شبکه‌ای گسترده در خارج از کشور از جمله در آمریکای لاتین برای طراحی حملات علیه اهداف آمریکایی و اسرائیلی داره. خبرنگارمون نیلوفر منصوری از لس آنجلس به ما پیوسته. نیلوفر، با اینکه بازداشت یعنی در واقع توقف این عملیات در تابستان صورت گرفته، الان تازه اطلاعاتش بیرون آمده، چه میدونیم در موردش؟ خب فرداد، رویترز با یکی از مقامات ارشد امریکایی یک گفتگویی داشته. نام این مقام ارشد امریکایی فاش نشده، ولی در این گزارش اشاره شده که این عملیات به طور کامل مهار شده و هیچ تهدید معتبری همکنون وجود نداره. البته از چگونگی خنثی‌سازی این طرح هیچ جزئیاتی فاش نشده و هیچ توضیحی این مقام امریکایی ارائه نداده. در ادامه او افزوده که این در واقع ادامه تلاش‌های طولانی ایران هست در تهدید مرگبار و در واقع حملات مرگبار به سوی دیپلمات‌ها، روزنامه‌نگاران و مخالفان خودش در هر جای جهان که هستند. نشریه آکسیوس هم همزمان یک گزارش مشابهی منتشر کرده. در آکسیوس آمده که مسئول و در واقع طراح این حمله به سفیر اسرائیل در مکزیک رو یگان 11000 نیروی قدس سپاه پاسداران به عهده داشته، همون نهادی که می‌دونیم در ماه‌های اخیر بارها متهم شده به هدفگیری اهداف یهودیان در اروپا و استرالیا. و گفته شده در این گزارش که فردی که عضو این یگان بوده از طریق سفارت جمهوری اسلامی در ونزوئلا در حال جذب و هدایت عوامل ترور و شبکه‌های جنایی بوده برای اینکه بتونه این طرح رو در مکزیک عملی کنه. وزارت خارجه اسرائیل در این میان گفته که این فرد در واقع همان حسین ایزدی است، فردی که عضو یگان 11000 نیروی قدس هست و در زمان اجرای طرح او به مقر نیروی قدس در تهران بازگشته. اما وزارت خارجه اسرائیل در کانال 12 که یک بیانیه منتشر کرده ادامه داده که این برنامه رو ایزدی از سالهای پیش در سفارت ایران در ونزوئلا شروع کرده و در حال جذب و ترینینگ و آموزش نیروهای جنایتکار در آمریکای لاتین بوده و نشونه است از ماجرای گستردگی هژمونی شبکه ترور جمهوری اسلامی در خارج از کشور، به خصوص در آمریکای لاتین، که این روزها می‌بینیم بیشتر از پیش در نزد منابع امنیتی کانون توجه هم بوده است و قبلتر هم شواهدی هست و منابع امنیتی در اروپا هم گزارش دادند که به کرات هشدار داده شده که جمهوری اسلامی از طریق همین شبکه‌های جنایی به خصوص در بریتانیا و سوئد هم مشغول فعالیت و استخدام این جنایتکاران هست تا بتونه نقشه‌های خودش رو عملی کنه. و این بار هم این نقشه و طرح ترور سفیر اسرائیل در مکزیک در واقع تلاش دیگری است که از اواخر سال 2024 از طریق یگان 11000 نیروی قدس سپاه پاسداران آغاز شده. ممنونم از تو همکارم نیلوفر منصوری از لس آنجلس با ما.
امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان هم از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، چه منطقی میشه براش جستجو کرد در این شرایطی که ایران جنگی 12 روزه هم با اسرائیل تجربه کرده، اینقدر فشار بین‌المللی روش هست، این کشور رو بسیاری از کشورهای غربی بزرگترین حامی تروریسم میخونن، در چنین شرایطی به دنبال ترور سفیر اسرائیل در مکزیک بوده؟ همونطور که شما گفتین واقعا منطقش این هستش که جمهوری اسلامی مثل کشورهای دیگه، کشور متعارف دنیا فکر نمیکنه. هیچ منطقی نداره که شما تحت فشار باشین، تمام نگاه ها رو شما باشه، دوربین ها رو شما باشه و شما برنامه داشته باشین برای ترور شهروندان کشورهای دیگه. ولی این مسئله اصلی این هستش که جمهوری اسلامی با مسئله ترور گره خورده نامش. یعنی از اول انقلاب ترورهای از این دست و ایجاد وحشت و فراهم کردن ناامنی برای شهروندان خودش در کشور دیگه و یا شهروندان کشور دیگه یکی از سیاست‌های امنیتی مقامات جمهوری اسلامی بوده، چه وقتی که وزارت خارجه کشور در جریانش بوده و چه وقتی در جریانش نبوده. از اول انقلاب تا سال 2024-25 مؤسسات مختلف ثبت کردن که بیشتر از 100 عملیات ترور در خارج از ایران به هر حال طراحی و برنامه‌ریزی شده که از اینها نصفش بین سالهای 2021 تا 2024 بوده. این به این معنا هستش که در طی سالهای گذشته نه تنها این فشارهایی که شما بهش اشاره کردین باعث نشده که مقامات جمهوری اسلامی از این موضوع دست بردارن و به هر حال با توجه به حساسیتی که وجود داره و به هر حال تبعاتی که داره کنارش بذارن، بلکه با از بین رفتن اهرم‌های دیگه سیاست خارجی خودشون همچنان تلاش میکنن که در واقع با ایجاد ناامنی و برنامه از این دست اهداف سیاسی خودشون جلو ببرن. رد پای جمهوری اسلامی در آمریکای لاتین هم به خصوص چیز تازه‌ای نیست، اونم علیه اهداف یهودیان. کاملا همینطور است. موضوع آرژانتین هنوز مسئله هستش که به هر حال استخوان در گلو هست. روابط ایران رو با کشورهای آمریکا لاتین با آرژانتین تیره کرده. بسیاری از کشورها الان بهش استناد میکنن و به هر حال برای اون طلب پاسخگویی میکنن و الان مسئله ونزوئلا با توجه به حساسیتی که وجود داره در رابطه آمریکا با ونزوئلا و فشاری که دولت آمریکا داره به ونزوئلا میاره، چنین موضوعاتی که سفارت جمهوری اسلامی در ونزوئلا برای اهداف تروریستی استفاده شده، برنامه‌ریزی برای ترور شهروندان کشور دیپلمات‌های کشور دیگه شده، به خصوص اسرائیل با توجه به رابطه‌ای که بین اسرائیل و آمریکا هست، در واقع هزینه‌های چنین اقداماتی رو چندین برابر می‌کنه. یعنی خود اسم ونزوئلا که به میان میاد در چنین شرایطی، در شرایط بحرانی که بین رابطه آمریکا و ونزوئلا هست، هزینه‌هاش رو به مراتب بیشتر می‌کنه و البته خب برای کسانی که با ونزوئلا مشکل جدی دارن و در خصوص اینکه ونزوئلا یک مقری هست برای فرستادن مواد مخدر و مواد دیگه، مواد که باعث مرگ شهروندان آمریکایی میشه به آمریکا، این هم یکی از موارد دیگه خواهد بود که به هر حال میتونه که حساسیت اونها رو تحریم کنه و در مجموع برای جمهوری اسلامی خبر خیلی بدی هست، به خاطر اینکه با توجه به شرایطی که وجود داره، تحریمایی که وجود داره و به هر حال بدبینی بسیار شدیدی که دولت آقای ترامپ به دولت مقامات جمهوری اسلامی داره، چنین اتفاقاتی ممکن هستش که واقعا جرقه‌های اتفاقات بزرگتری باشه که به هر حال ما ازش آگاه نیستیم، ولی خب قطعا پتانسیلی داره که بسیار خطرناک باشه. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش وضعیت اضطراری ملی علیه ایران رو برای 1 سال دیگه تمدید کرد. این فرمان در دوران ریاست جمهوری جیمی کارتر و 10 روز بعد از اشغال سفارت آمریکا در تهران صادر شد و از اون زمان هر سال توسط رؤسای جمهوری ایالات متحده تمدید میشه. همزمان دونالد ترامپ دیشب گفت جمهوری اسلامی از کاخ سفید پرسیده درباره برداشته شدن تحریم‌ها چه میتونه انجام بده. به گفته ترامپ کاخ سفید مایله که به این تقاضاها گوش بده و به گفته او امکان رفع این تحریم‌ها هم وجود داره. رئیس جمهوری آمریکا در این حال گفته او کنترل کامل حمله اسرائیل به ایران رو در اختیار داشته. اول اسرائیل حمله کرد. اون حمله خیلی قدرتمند بود. من کاملا مسئولیت اون رو به عهده داشتم. وقتی اسرائیل اول به ایران حمله کرد، اون روز بزرگی برای اسرائیل بود. خسارتی که در حمله اول وارد شد بیشتر از همه حمله‌های بعدی بود. ساعتی بعد از صحبت‌های دونالد ترامپ، مسئول پزشکیان گفت ایران خواهان صلح اما در برابر فشار و زورگویی تسلیم نمیشه. پزشکیان گفته تهران آماده مذاکره است اما برنامه هسته‌ای و موشکیش رو کنار نمیذاره.
ما با دنیا هم دعوا نداریم، 100 بار بهشون گفتیم، ولی اونا نمیخوان ما سر پا بایستیم. میگن شما بیایید موشکی رو ما هم بحث کنیم. خب بحث کردیم. اسرائیل رو اونجا مجهز کنن، ما رو اینجا بگم موشک هم نداشته باش، دفاع هم نکن، بعد هر وقت دلش خواست بیاد میاد ما رو بمباران کنه. چه بلایی سر این مردم غزه آورده؟ واسیم بزنن ما رو؟ یعنی واقعا اینا دلشون میخواد. ما نمیخوایم دعوا کنیم، ما از روز اول اومدیم، ما قصد دعوا کردیم. ما میخوایم که این دنیا با صلح و امنیت زندگی کنیم، اما قرار نیست با ذلت زندگی کنیم. بشینم با منطق در چارچوب همون قوانین بین المللی بشینم ما حاضریم گفتگو کنیم. نه اینکه بگن شما این علمو نداشته باش، این مهارتو نداشته باش، حق دفاع از خودت هم نداشته باش، هر وقتم زیاد حرف زدی بمبارانت میکنم. منم میگم چشم، برای اینکه زنده بمونم چشم. من اصلا نمیخوام اینجوری زنده بمونم. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو به ما پیوسته. آقای خلدی، به گمانم اگر در خلا این موضوع رو بررسی بکنیم و پیشینه جمهوری اسلامی رو کسی ندونه و تلاش و اعلام رسمیشون رو برای نابودی اسرائیل نشنیده باشه، شاید حرفای آقای پزشکیان خیلی هم غیر منطقی به نظر نرسه که بگه چرا میخواید توان تدافعی ما رو از ما بگیرید. خدمتتون درود می‌فرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت همه مخاطبان برنامه 24 عرض کنم به حضورتون که خب چند تا مسئله هست طبیعتاً. اگر حتما خودتون هم ملاحظه فرمودید از جنگ 12 روزه به این طرف دستگاه دیپلماسی جمهوری اسلامی که میتونیم بگیم کمابیش مربوطه به آقای پزشکیان، ولی خب به هر حال دستور نهاییش رو از بیت خامنه ای میگیره و کسانی که به اصطلاح حالا نگیم لابی ولی حمایتگران موضع جمهوری اسلامی در خارج از کشور بودن، تمام تلاششون رو دارن میکنن که یک تصویر دوگانه ای از جمهوری اسلامی ارائه بدن که واقعا من اسمش رو میگذارم یک ژیمناستیک تخیلی. به چه معنی؟ به این معنی که از یک طرف نشون میدن که جمهوری اسلامی مظلوم واقع شده، به شکل کاملا غیر منصفانه این مورد حمله قرار گرفته، و بعد از طرف دیگه نشون ادعا میکنن که نه، جمهوری اسلامی کماکان قدرتمند هست، میتونه خطرناک باشه، فلان بیسار، بره به طرف سلاح اتمی و مانند اون. این رو شما در بسیاری از کسانی که در واشنگتن دی سی هستن و همیشه طرفدار موضع جمهوری اسلامی بودن میشنوید. بعد همین افراد از طرف دیگه میان به پرزیدنت ترامپ ایراد میگیرن، همین صحبت‌های پزشکیان رو مطرح میکنن که جمهوری اسلامی میخواد صلح بکنه یا میخواد در سایه امنیت زندگی بکنه، و بعد میگن که چرا پرزیدنت ترامپ که میگه که ما زدیم و درب و داغون کردیم اینقدر سختگیری میکنه. به راستی نمیشه. اگر بخوایم صحبت پزشکیان و خامنه ای رو در چند روز پیش که ممنوع کرد عملا هر مذاکره ای رو و تهدیدآمیز صحبت کرد علیه ایالات متحده مقایسه بکنیم با صحبت‌های طرفدارانشون در خارج از کشور، جمهوری اسلامی به خصوص از زمانی که پرزیدنت ترامپ فشار حداکثری رو در دوره اولش آغاز کرد تا به امروز همواره با یک سیاست دیپلماتیک قسم حضرت عباس و دم خروس رفتار کرده و در حالی که پشت صحنه ایران اینترنشنال گزارش داد، خود حضرت عالی گزارش فرمودید، تمام تلاشش رو داره میکنه که سیستم موشک‌های بالستیکش رو دوباره زنده بکنه و صحبت‌های رافائل گروسی رو هم که توی این چند وقت اخیر داشتیم. بنابراین واقعاً نمیشه به این سادگی در واقع فرجه براءت رو داد به جمهوری اسلامی، برای اینکه جمهوری اسلامی هیچ وقت بازیگری نبوده که با حسن نیت بازی بکنه. در همین حرفاش هم حتی آقای پزشکیان میگه ما صلح میخواهیم در جهان، منتها تفاوت نگاه اونها به جهان اینه که در جهان اونها کشوری به اسم اسرائیل وجود نداره و منظورشون از صلح هم همینه. یعنی این همون چیزی هست که حالا اون موقعی که من در دهه 60 بزرگ می شدم تحت جمهوری اسلامی، با اون چیزی که در اون
اوان نوجوانیم در زمان شاه فقید دیده بودم این بود که اون موقع دروغگویی به این شکل وجود نداشت در ایران، همه راست و درست صحبت می‌کردن، ولی در دهه 60 به بعد جمهوری اسلامی یک چیزی رو با فرهنگ دروغی خودش وارد کرد که اسمش این هستش که دروغ بچه مسلمونی میگن. از یک کلمه‌ای منظور دیگه‌ای دارن و در واقع برای مخاطب میدونن که منظور دیگه‌ای رو تداعی میکنه، در حالی که نزد خودشون وقتی که از صحبت میکنن منظورشون این هستش که اگر بتونن نیروهای نیابتیشون رو دوباره به یک شکل دیگری یا اشکال دیگری زنده بکنن، نیروهای تروریستیشون رو الان توی مصاحبتون بود با جناب معماریان به یک شکل‌های دیگه‌ای زنده بکنن و از طرف دیگه برنامه هسته‌ایشون رو به طور کامل بتونن داشته باشن، برنامه هسته‌ای که ظرفیت نظامی داره و البته برنامه موشک‌های بالستیکشون. و من یک چیزی رو در مورد قضیه فرمان اجرایی که توی گزارشتون بود فقط یادآوری بکنم. امسال پرزیدنت ترامپ برای 46مین بار این فرمان اجرایی رو تمدید کرد، یعنی به اندازه هر سالی که جمهوری اسلامی تا الان در قدرت بوده. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. جمعی از فعالان مدنی و حقوق بشر در شهر گوتنبرگ سوئد سمیناری با عنوان برای نجات جان احمد رضا جلالی برگزار کردند. این سمینار به ابتکار سازمان عفو بین‌الملل با هدف جلب حمایت بین‌المللی و آگاهی عمومی برای نجات جان احمد رضا جلالی برگزار شده و بر ضرورت اقدام فوری برای آزادی او تاکید شده. احمد رضا جلالی در بهار 1395 به دعوت دانشگاه‌های تهران و شیراز به ایران رفت و 3 روز پیش از بازگشت به سوئد بازداشت شد. او به اتهام جاسوسی به اعدام محکوم شده. مهران عباسیان خبرنگارمون از این مراسم در گوتنبرگ سوئد با ماست. مهران، بیشتر به ما بگو در مورد مراسم امروز و برگزار کنندگانش. فرداد، خب حدود 2 ساعت این کنفرانس برگزار شده با عنوان برای نجات جان احمد رضا جلالی. خب 3 سخنران اصلی داشت. ویدا مهرانی همسر آقای جلالی، رها بحرینی حقوقدان از سازمان عفو بین‌الملل و آقای مسعود مصاحب که خودش یک 2 تابعیتی اتریشی ایرانی بود که مبادله شد و امروز اینجا سخنرانی کرد. خب طی سالهای گذشته از 2016 تا به امروز نشست‌ها و کنفرانس‌ها، سمینارهای مختلفی برای نجات جان احمد رضا جلالی برگزار شده. سازمان عفو بین‌الملل همیشه پایه‌ای در واقع این نشست‌ها بوده. حتی در پارلمان اروپا نشستی برگزار کرده، منجر به قطعنامه‌ای شده که پارلمان اروپا خواستار شده از جمهوری اسلامی ایران که احمد رضا جلالی آزاد بشه. اما فرداد باید بگم که سوئد، وزارت خارجه بارها طی 2 دولت مختلفی که سر کار اومدن از زمانی که احمد رضا جلالی در زندان بوده و حکم اعدام گرفته تقاضا کردن از جمهوری اسلامی. دیدارهاشون اول با درخواست آزادی احمد رضا جلالی آغاز شده، مثلا وزیران خارجه، اما انتقاد شدیدی به دولت سوئد هست. مثلا دولت فعلی زمان مبادله حمید نوری با 2 زندانی بهترین فرصت برای دولت سوئد بود که احمد رضا جلالی آزاد بشه، اما این کارو در واقع نکرد. ماریا مالمر بارها طی هفته‌ها و ماه‌های گذشته، وزیر خارجه سوئد، گفته که نامه داده به جمهوری اسلامی و درخواست آزادی آقای جلالی کرده، ولی هیچ پاسخ مثبتی ندادن. بارها احمد رضا جلالی به سلول انفرادی برده شده که حکم اعدام اجرا بشه، اما خب این صورت نگرفته. احتمالاً برای مبادله کالا، مبادله پول و درخواست‌های دیگه جمهوری اسلامی از کشورهای اروپایی بوده و این فشار رو هم به آقای جلالی آوردن، هم به خانواده او و به فعالان حقوق بشر. در واقع کنار من خانم ویدا مهرانیا هست، همسر آقای جلالی و یکی از سخنران‌ها. خب خانم مهرانیا، امروز از وضعیت آقای جلالی گفتید، از این گفتید که یک شکنجه هم برای شما از سال 2016 هست. آقای مصاحبم از فرزندان خودشون گفتن که این طور ما همچنان با اونها هست. از کوتاه از سخنرانی خودتون بگید و آخرین وضعیت آقای جلالی.
بله، دقیقاً 9 سال و 7 ماه هستش. 3488 روز هست که احمد رضا در زندان زیر حکم اعدام هست و این شرایطی شکنجه روحی خیلی زیادی هستش که نه فقط به خود احمد رضا بلکه به من و بچه‌های من وارد شده و این شکنجه با هیچ نوع کلمه ای رو نمیشه توضیح داد که چجور هستش که کسی رو 9 سال و 7 ماه 3488 نگه دارن زیر حکم اعدام و همچنان بخوان چندین بار ببرنش انفرادی یا اینکه بخوان حکم رو اجرا بکنن برش گردونن دوباره و به خاطر همین در طی این مدتی که بوده شرایط سختی تحمل کرده، شرایط جسمی خوبی نداره. الان در حال حاضر بعد از اینکه دوباره از جای نامشخصی که بود برگردوندن دوباره الان حال خوبی نداره، باهاش ورم کرده، ضربان نبضش بسیار پایین هست، فشار خون پایینی داره و شرایط جسمی خوبی رو نداره، علاوه بر این شرایط روحی خوبی نداره. خودش گفتش که همونطور که چندین ماه قبل گفته بود دوباره به من گفتش که در نقطه فروپاشی هستش و نه فقط اون، این چرخه‌ای هستش که در خانواده ما ادامه داره برای اینکه این فشار مضاعفی هستش که به من و بچه‌ام وارد میشه. در طی این صلح‌ها نتونستیم احمد رضا رو ببینیم یا احمد رضا نتونست بچه‌هاشو ببینه، ولی دولت سوئد تا الان کاری نکرده که بتونه آزادش بکنه. به خاطر همین هستش که ما اینجا هستیم برای عدالت، بخوایم که احمد رضا یک آدم سیاسی نیستش و فقط یه محقق بوده. امیدوار هستیم که دولت ایران برای آزادش بکنه و دست از سر احمد رضا برداره. فکر میکنید چنین نشست‌هایی چقدر میتونه تأثیر بگذاره؟ نهادهای حقوق بشری، پارلمان‌های کشورهای مختلف، اتریش، سوئد، پارلمان اروپا درخواست کردن از جمهوری اسلامی اما پاسخی نگرفتن. فکر میکنید این نشست‌ها تأثیری میگذاره یا باید راهکار تازه‌ای پیدا کرد؟ امیدوارم که تاثیر بگذاره برای اینکه عفو بین‌الملل از 9 سالی که احمد رضا دستگیر بوده تا الان همیشه پشتیبانش بوده و بیانیه‌های زیادی رو صادر کردن و تلاش کردن که بیانیه‌های مختلفی بدن وقتی که احمد رضا رو به قرنطینه برده بودند یا می‌خواستن حکمش رو اجرا بکنن. عفو بین‌الملل همیشه با در واقع پشتیبان مردم ایران بوده و بیگناهان بوده و فکر می‌کنم که اینها باعث میشن این گرد همایی ها که به دولت های خودشون فشار بیارن مردمی که هستند با امضای پتیشن و یا هر کار دیگه‌ای که بتونن، هر کار کوچک صدای زندانیان باشن که بتونن برای آزادیشون کاری رو انجام بدن. خیلی ممنون. خب فردا امروز این کنفرانس در واقع به زبان فارسی هست و فردا همین کنفرانس دقیقاً با همین سخنران‌ها به زبان انگلیسی دعوت شده از فعالین حقوق بشری که در سوئد هستن تا در اینجا شرکت کنن. پتیشنی هم آماده شده که همگی امضا میکنن و این درخواست رو در واقع هم به دولت سوئد میفرستن، هم به نهادهای حقوق بشری و یک نسخه‌اش هم قراره به جمهوری اسلامی فرستاده بشه که گفته بشه آقای جلالی فرد سیاسی نیست و درخواست آزادی او رو دارن. رها بحرینی اینجا از در واقع زندانیانی گفت که توسط جمهوری اسلامی بارها اونها رو به جای معلومی میبرن و این رو در واقع یک ناپدیدسازی قهری گفت که در قوانین بین‌الملل هست و گفت این خودش یکی از جرم‌هایی که جمهوری اسلامی مرتکب میشه. از خانواده این زندانیان دو تابعیتی گفت که زیر فشار روانی بسیاری هستند طی سالهای مختلف و صحبت‌های زیادی و همگی درخواست آزادی احمد رضا جلالی رو دارن و شعار اصلی این کنفرانس هم در واقع نه به اعدام است. ممنونم از تو مهران عباسیان خبرنگارمون از همین مراسم در گوتنبرگ سوئد. فقط 4 روز تا انتخابات پارلمانی عراق باقی مونده، انتخاباتی که طبیعتاً شکل حکمرانی در این کشور و رابطه عراق با آمریکا و جمهوری اسلامی رو مشخص میکنه. 20 آبان ماه 3 گروه اصلی در عراق سرنوشت انتخابات پارلمانی این کشور رو که مهمترین انتخابات عراق محسوب میشه رو رقم میزنن. همزمان حزب الله عراق هشدار داده دولت آینده این کشور از محور مقاومت و هشت شبی تشکیل میده، چون اگر حمایت این دو گروه نبود هیچ نخست وزیری نمیتونست به قدرت برسه.
سه گروه تعیین کننده شیعیان، سنی‌ها و کردهای عراقی هستند. در حال حاضر شیعیان با 138 نماینده بیشترین کرسی رو در پارلمان عراق در اختیار دارند. سنی‌ها با 70 نماینده دوم و کردها با 63 نماینده سومند. بسیاری از نماینده‌های شیعه، طیفی از کردها و شماری از نمایندگان اقلیت متمایل به جمهوری اسلامی هستند. بنابراین اگر ترکیب پارلمان به همین صورت بمونه، جمهوری اسلامی نفوذش رو در عراق حفظ میکنه. در مجموع حدود 200 نماینده پارلمان عراق متمایل یا همپیمان جمهوری اسلامی هستند. یعنی اگر ترکیب سه گروه شیعه و سنی و کرد بعد از انتخابات 20 آبان تغییر چندانی نکنه، همپیمانان جمهوری اسلامی در نهایت موفق به دست گرفتن پارلمان، تعیین نخست وزیر و در نتیجه حفظ عراق به عنوان پایگاهی برای محور موسوم به مقاومت میشن. همزمان اما واشنگتن به بغداد تاکید کرده در صورت واگذاری وزارتخانه به گروه‌های مسلح تحت حمایت جمهوری اسلامی در دولت آینده، دولت این کشور رو به رسمیت نمیشناسه. بنا به گزارش منابع آگاه به ایران اینترنشنال، افزایش فشارهای واشنگتن بر بغداد باعث شده که جمهوری اسلامی دیگه نفوذ سابق رو در این کشور نداشته باشه و این بار آمریکا و کشورهای اروپایی در تلاشند با جدیت بیشتری در روند انتخابات نخست وزیری دخالت کنند. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. مرضی، انتخابات بسیار حساسی و بازیگران بسیار زیادی هم در عراق به خصوص بازیگران خارجی نقش بازی میکنن، از جمهوری اسلامی گرفته تا کشورهای غربی از جمله ایالات متحده آمریکا و طبیعتاً کشورهای منطقه مثل عربستان سعودی و اماراتی. اما نقش ایالات متحده بسیار جالبتر و پیچیده‌تر هست. مدت هاست که می‌دونیم آمریکا اعمال فشار میکنه که شریان‌های نفوذ جمهوری اسلامی در عراق رو ببنده. من هفته گذشته خیلی تصادفی سفیر عراق در واشنگتن رو در فروشگاه مواد غذایی دیدم و حالا با شناختی که داشتیم خیلی کوتاه هم که صحبت کردیم، این جریان رو، این فشارها رو به طور سربسته و تلویحاً تایید کرد. اما این خبر الان دو تا نکته خیلی مهم داره فرداد. مسئله اولش این هست، بر اساس گزارش و ادعایی که وزیر دفاع عراق میکنه، میگه آقای پیت هگزت وزیر دفاع آمریکا زنگ زده به وزیر دفاع عراق، 10 دقیقه صحبت کرده با یک موضوع، هشدار داده، گفته این آخرین هشدار آمریکاست به عراقی‌ها که شریان نفوذ جمهوری اسلامی ایران رو در عراق ببندن. و یک نکته دیگه که این وزیر دفاع عراق ادعا کرده، گفته که آقای پیت هگزت بهش گفته که قرار هست یک عملیات نظامی قریب الوقوع در منطقه رخ بده و اگر چنین عملیات نظامی رخ بده، گروه‌های مورد حمایت ایران باید اطمینان پیدا کنه که دولت عراق که اونها در حاشیه خواهند ایستاد. این ادعایی هست که مشخصا من نقل قول کردم از وزیر دفاع عراق، درست یا غلطش برمیگرده به این فرد. اما یک نکته دیگه که خبر ایران اینترنشنال هست این هست که بر اساس یافته‌هایی که گزارش شده، دولت آمریکا به عراقی‌ها هشدار داده که اگر در دولت آینده، اگر وزارتخانه‌ای در اختیار گروه‌های مورد حمایت ایران قرار بگیره، آمریکا دولت عراق رو به رسمیت نخواهد شناخت. این به این معنی هست آمریکا دولتی که در اونجا پایگاه نظامی داره، می‌دونیم که آمریکا همین لحظه حضور نظامی فعال داره در عراق، دولت رو به رسمیت نخواهد شناخت و تأکید آمریکا هم ما می‌دونیم مشخصاً برمیگرده به نفوذ گسترده جمهوری اسلامی در عراق و به طور مشخص گروه‌های مثل هشت شعبی و مثل نوجبا که در طول چند ماه گذشته هم آمریکایی‌ها به شدت رصد کردن، حتی در پارلمان این کشور مداخله کردن و تمام لوایحی که بودجه برای هشت شعبی تعیین میکنه رو آمریکایی‌ها نگذاشتن که تصویب بشه، به این معنا که تا نفوذ بسیار گسترده و تا سطوح بسیار عمیق برای اینکه مانع بشن از حضور جمهوری اسلامی ایران در عراق. یک نگاه کلی وجود داره اینجا در کنگره آمریکا و به طور کلی در محافل سیاسی آمریکا که بسیار متأثر از مطبوعات اسرائیلی ها هست. اسرائیلی ها در طول هفته‌های گذشته به طور مکرر دارن این رو گزارش میدن، اینکه خب میدونیم که به گفته در واقع تحلیلگرها عمق نفوذ جمهوری اسلامی در کشورهای منطقه خب کاملا از بین رفته. اسرائیلی ها ادعا میکنن که جمهوری اسلامی در تلاش هست که این عمق نفوذ رو در عراق پایه‌گذاری بکنه و به شدت در تکاپو هست که این در واقع عملیات های نظامی خودش رو و یا قدرت نظامی خودش رو در عراق تشکیل بده که اگر حمله صورت بگیره که هم جمهوری اسلامی هم اسرائیلی ها طوری صحبت میکنن که گویا این حمله قریب الوقوع هست، بتونه از عراق علیه اسرائیل این حملات رو صورت بده و با همون لابی گسترده‌ای که اسرائیلی ها در آمریکا دارن، از طریق آمریکایی‌ها اعمال فشار میکنن که در این انتخاباتی که قرار هست به زودی برگزار بشه در عراق، جمهوری اسلامی در حاشیه‌ترین حالت ممکن بمونه و قرار بگیره. ممنونم از تو. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره ایالات متحده.
تروسکه صادقی روزنامه‌نگار از پاریس هم به ما پیوسته. خانم صادقی، همین الان هم خب تقریباً وزنه پارلمان به شکلی به نفع جمهوری اسلامی یا گروه‌ها و طایفه‌ای که کم و بیش نگاهی به تهران دارن. چه میدونیم در مورد انتخابات پیش رو؟ چقدر این توازن ممکنه به هم بخوره، به نفع یا به ضرر تهران؟ به ضرر تهران که این توازن به هم نمیخوره، این کاملا مشخص هستش. به هر حال بزرگترین بلوک شیعی که میتونست آرای این گروه ها رو کاهش بده یا حداقل اجازه نده که گروه های مسلح مورد حمایت جمهوری اسلامی با 20 لیست متفاوت با بیش از 2000 کاندید در این انتخابات شرکت بکنن، عقب نشینی کرد. جریان صدر بود و اون هم به هر حال در سال 2021 تحت فشارها و تهدیدات مستقیم جمهوری اسلامی و بلوک دیگر جریان مالکی بود. این انتخابات بسیار سرنوشت سازی هستش. نگرانی‌های بسیار زیادی وجود داره، هم برای جمهوری اسلامی از یک طرف و حامیانش، هم برای مخالفانشون، یعنی مخالفان حضور جمهوری اسلامی. بیشتر در تبلیغات‌های انتخاباتی که حالا امروز به وارد سکوت انتخاباتی میشن از فردا، مثلا بسیاری از جریان‌های شیعی این تبلیغات رو برای خودشون می‌کردن. اینجا منظورم دقیقاً جریان‌های وابسته به جمهوری اسلامی که در این انتخابات مشارکت باید زیاد باشه، به این دلیل که وضعیت عراق رو و دولت عراق رو تا 2 دهه دیگر تثبیت میکنه. این یعنی که این گروه ها و جمهوری اسلامی ایران کاملا برنامه ریزی کرده که همچنان نفوذ خودش رو گسترش بده در عراق. چیز دیگری که بسیار جالب هستش این هستش که خب این دو نگرانی که وجود داره در سایه این هستش که خب به هر حال بعد از 2003 ریاست جمهوری آمریکا سومین نماینده ویژه خودش رو برای عراق اختیار کرده که اون مأموریتش رو با کاهش نفوذ جمهوری اسلامی ایران و انحلال گروه‌های مسلح آغاز کرده. مسئله‌ای که اینجا وجود داره اینه که شما پرسیدید آیا این توازن به هم میخوره یا نه. به هیچ عنوان. ولی خب نگرانی گروه‌های مسلح یا نگرانی تهران در حال حاضر این هستش که خب بعد از انتخابات این تهدیدهایی که آمریکا به طور مکرر خصوصا در هفته گذشته هم اتفاق افتاد و ثابت العباسی وزیر دفاع بهش اشاره کرده بود، آیا عملی خواهد شد؟ یعنی قراره که اسرائیل یا آمریکا به عراق حمله بکنند یا قراره که عراق به کانون تحریم‌های پی در پی آمریکا تبدیل بشه؟ این نگرانی هستش که در واقع این گروه‌ها دارن. اما در کنار اون مخالفان جمهوری اسلامی هم که در عراق بسیار نگران هستند. اول اینکه هیچ کدوم از اونها، کردها، سنی‌ها، این قانون انتخابات را قبول ندارن، مجبور شدن که وارد این رقابت انتخاباتی بشن. دومین مسئله این هستش که خب همین امروز به طور مشخص مثلا جریان‌های سنی در این مورد آخرین میتونم بگم گلوله‌های خودشون رو شلیک کردن. ما گفتن که ما نمیدونیم بعد از انتخابات قراره که با چهره‌های سیاسی صحبت بکنیم یا با میلیشیاها صحبت بکنیم. حتی در این انتخابات از این فرصت استفاده شد، یا بهتره بگم که این جرأت مخالفان جمهوری اسلامی به خودشون دادن و صراحتاً بیان بگن که بهتره که برخی از گروه‌ها بعد از انتخابات ساکت بشن. اشاره به فشاری هستش که حزب الله عراق بر بقیه وارد کرده. اما بیانیه امروز کتایب حزب الله عراق که شما خیلی کوتاه بهش اشاره کردید باعث نگرانی‌های بسیار عمیقی شده. کتایب حزب الله عراق امروز شب گذشته بیانیه‌ای داده و عملاً گفته که دولت بعدی رو از الف تا یا هشت‌الشعبی و مقاومت تشکیل میدن. یعنی هم اومده پاسخ جریان‌هایی که به هر حال ما می‌دونیم جریان‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی اختلاف‌ها و تنش‌هایی در بین خودشون وجود داره، هم اومده جواب این جریان‌ها رو داده که این میلیشیاها هستن کاندید نخست وزیر بعدی رو تعیین میکنن، دولت بعدی رو تشکیل میدن، و هم اومده به طرفهای دیگر پاسخ داده که اساساً شما باید با ما ائتلاف بکنید، با تهران ائتلاف بکنید. این نگرانی بسیار بزرگی هستش. ولی به هر حال عراق سناریویی که پیش رو هست این هستش که با یک خلأ قدرت بسیار زیاد ائتلاف‌های شکننده‌ای تشکیل خواهند شد. چانه‌زنی بسیار شدید رو ما باید
در انتظارش باشیم در بین جریان‌های کرد خودشون برای اینکه کاندیدی رو برای ریاست جمهور انتخاب بکنن. در بین جریان‌های سنی اختلافات بسیار زیادی وجود داره. آیا آنها چه کسی رو انتخاب میکنن برای سمت رئیس پارلمان؟ و خود شیعیان هم که در حال حاضر جمهوری اسلامی ایران بیشترین تلاش خودش رو میکنه که یکی از چهره‌های نزدیک به خودش رو انتخاب بکنه و اجازه ندن که یک بار دیگه محمد شیع السودانی نخست وزیر فعلی به این سمت برسه. به دلیل اینکه اون اخیراً به هر حال تلاش کرده یک چهره تکنوکرات از خودش نشون بده، رابطه شخصی با مارک سافایا نماینده دونالد ترامپ داره و به نظر میرسه که در داخل عراق البته این گفته میشه که اون میخواد از این رابطه شخصی استفاده بکنه، نفوذ بذاره بر کابینه دونالد ترامپ و خودش مجددا به سمت نخست وزیری برسه. این تلاشی هستش که جمهوری اسلامی میخواد بکنه و شخصی رو شاید نوری مالکی مجددا یا شخص دیگری رو برای نخست وزیری انتخاب بکنن. ممنونم از شما. تروسکی صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ما. خب تصاویر زنده داریم از فرودگاه جورج بوش در هیوستن تگزاس. از ساعتی پیش صدها پرواز در فرودگاه بزرگ آمریکا لغو شده چون اداره هوانوردی فدرال یا FAA برای کاهش فشار بر کنترل کننده های ترافیک هوایی که در طول تعطیلی دولت بدون حقوق کار میکنن تصمیم گرفته 10% پروازها کاهش پیدا کنن. همونطور که میبینید فرودگاه هیوستن یکی از شلوغ‌ترین فرودگاه‌ها الان نسبتاً خلوت هست. این کاهش شامل 40 فرودگاه در شهرهایی مثل آتلانتا، لس آنجلس، میامی و نیویورک هم میشه. همه فرودگاه‌های مهم، خطوط هوایی اصلی مثل دلتا و امریکن ایرلاینز هم حدود 170 تا 220 پروازشون رو لغو کردن. کاپیتان کریستوفر بهنام، خلبان خطوط هوایی یونایتد آمریکا، از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ماست. کاپیتان بهنام، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چه تأثیری گذاشته این تعطیلی گسترده دولت، طولانی ترین تعطیلی دولت فدرال، روی رفت و آمدهای هوایی؟ خب تمام ایر ترافیک کنترلرها که گاورمنت ایمپلویی هستن پیچک نگرفتن و من تشکر ازشون میکنم که هنوز دارن کار میکنن، ولی خب مثل اینکه اگه پیچک دوم سوم نکنن مثل این 10% تا 20% رو میخوان سر کار نیان که اون خیلی اینتراپشن زیادی درست میکنه برای پروازا. فکر کنم که یونایتد اناونس کرده بود که طرفای برای واشنگتن و نیویورک اینا 10% دارن پروازاشو کمتر میکنن که بتونن با این دیلایی که به وجود خواهد اومد بیشتر بتونن دست و پنجه نرم کنن. همین روز هم کاپیتان بهنام، حتی قبل از این کاهش 10% این ور اون ور من شنیده بودم که خلبان‌ها میگفتن برج‌های مراقبت به اندازه کافی نیرو نداشتن. آیا این تجربه شما هم بود؟ موقع فرود احساس می‌کردید که نیرو کم هست و اگر واقعا اینطوریه چه تأثیری میتونه رو امنیت پرواز بذاره؟ خب همین نمیتونه رو امنیت پرواز اثر بذاره. اصولا وقتی که پروازها زیاد هستش ما بهش میگیم بانکس، صبح و بعد از ظهر، طرف بین 7 تا 9 صبح و 4-5 بعد از ظهر تا 6-7 شب بیشتر بانک هایی هستش که این چون ایرلاین ها هاب سیستم دارن، تمام مسافرها میارن تو لس آنجلس یا سان فرانسیسکو یا نیویورک یا دی سی، بعد پخش میکنن به جای دنیا. اون بانک ها رو اصولا کاورج خیلی خیلی خوبه، ولی بعضی موقع که دیر وقت میشه اینا شاید ایر ترافیک کنترل برای هم تاور انجام بده، هم برای گراند، هم برای کلیرنس که یک نفر اون خب خیلی مشکله. و همونطور که میدونین چند ماه پیش بود که تصادفی که توی واشنگتن ریگان به وجود اومده، 2 تا هواپیما با هم خوردن و سقوط کردن. اون در حقیقت فقط یک کنترلر بیشتر سر کار نبود اون روز. خب اینا همش مشکلات خیلی به وجود آورده و خواهد آورد. حالا خیلی تمرکزها روی برج مراقبت هست، ولی میدونیم که نهادهای دیگر فدرال هم از جمله TSA که مسئول امنیت مسافران و حتی بخش اداره مهاجرت هم هست، هم با کمبود نیرو مواجه بود. تصاویری از بعضی از فرودگاه‌های آمریکا دیده شد در روزهای گذشته که صف‌های طولانی حتی از به بیرون فرودگاه هم کشیده شده بود. بله، این یه دامینو افکت داره دیگه. این جنگی که بین دموکرات‌ها و ریپابلیکن‌ها هست، مردم معمولی دارن پرایسشو میدن، خرجشو میدن، و اینکه نه فقط برای TSA به تمام جاهای دیگه این حالت دامینو افکت خواهد داشت
و درباره ایر ترافیک کنترل میخواستم بگم وقتی که واقعا ضروری بشه فکر کنم گاورمنت بتونه مال ایر ترافیک کنترل برای ایرفورس و نیوی رو بیاره که اونا کمک بتونن بکنن. یه کانتینجنسی پلانی وجود داره که یه دفعه همه چی نخوابه. اینه که ببخشید حرفتون رو قطع کنم کاپیتان بنهام، اینه که گفتید نکته جالبی است، چون اگر یادتون باشه در دوران ریگان هم یک دوره نه به خاطر تعطیلی دولت برای احتساب عمومی کارکنان فدرال یک همچین مشکلی پیش آمده بود و بعد با دستور رونالد ریگان در اون زمان به زور اینها رو سر کار آوردن. درسته در زمان رونالد ریگان آوردن، ولی فکر نمی کنم که با زور اومدن سر کار. در حقیقت پرزیدنت ریگان همه اینا رو فایر کرد، اخراج کرد و ایرفورس و نیوی اونایی که با رادار و برج مراقبت کار میکنن اومدن سر کار، بعد بقیه که فایر شده بودن یا ریهایر شدن یا بعضیشون نرفتن. ولی موقع خیلی مشکلی بود برای ما خلبانا، چون خیلی باید خودمون اون بالا بیشتر توجه میکردیم که میک شور بکنیم که پرواز هواپیمایی تو امریکا سیف خواهد بود. کاپیتان بنهام، شما سال‌هاست که پرواز میکنید به عنوان یک خلبان ارشد خطوط هوایی یونایتد. آیا تغییری در پروتکل‌ها، در میزان نظارت، در کیفیت کار برج مراقبت در این چند سال اخیر، در این یکی دو دهه اخیر احساس میکنید که رو به بهبود، رو به بدتر شدن برای یک مسافر معمولی که پرواز میکنه به خصوص در ایالات متحده؟ آیا اینقدر بحران‌های مختلف نگران کننده باید باشه یا نه؟ من فکر نمی کنم یه همچین اتفاقی بیفته، چون همه اینا واقعا پروفشنال هستن و خب ما به عنوان خلبان هیچ وقت تو برج مراقبت نمیریم، ولی من یکی دو بار دعوت شده بودم توی خود ساکرامنتو، رفته بودم با برج مراقبت با کسانی که اونو اداره میکنن صحبت کردم. نه، واقعا آدمای خیلی پروفشنالی هستن و خیلی کار های استرسی هستش، مخصوصا تو فرودگاه بزرگ اینترنشنال، ولی از لحاظ پروفشنال بودن واقعا پروفشنال هستن و میگم به یه جای خواهد رسید که خیلی مشکل خواهد شد، ولی فکر میکنم که توافقی بین دموکرات‌ها و ریپابلیکن‌ها به وجود بیاد که بتونن بچه‌ها، یعنی همین کسایی که تو برج مراقبت کار میکنن، بتونن کارشون ادامه بدن، چون بدون پول خب نمیشه کاری کرد. کاپیتان بنهام، قبل از اینکه به ضریعم برید، یک موضوع دیگری در این روزها در صنعت هوانوردی آمریکا بسیار نگران کننده بوده و خیلی ها رو متاثر کرده. اون هم سقوط یک هواپیمای شرکت ترابری UPS بوده در اگر اشتباه نکنم در کنتاکی. چه میدونیم در مورد اون؟ به نظر میرسه که موتور هواپیما از بدنه جدا شده بود. چه اتفاقی افتاد؟ از آن چیزی که شما دیدید برداشتتون چه از چه چیزی اشتباه اتفاق افتاده بود؟ بله، این خیلی تراژیک بود و من تسلیت میگم به تمام خانواده خلبانا و کسایی که روی زمین مردن. یه فاجعه خیلی بدی بود برای ما خلبانا. واقعا قلب آدم درد میگیره وقتی یه همچین مسئله پیش میاد. این هواپیمای MD-11 بود که مکدونالد داگلاس ساخته بود، ولی بوئینگ کمپانی رو خرید. MD-11 سه تا موتور داره، یه موتور زیر بال چپ، یه موتور زیر بال راست که میشه نمبر 1 و یه موتور هم روی دوم هواپیما که میشه نمبر 2. پس نمبر 1 چپ، نمبر 2 روی بدنه هواپیما زیر دوم نمبر 3 سمت راسته. اینطور که به نظر میاد موتور سمت چپ کاملا از هواپیما جدا شد و اون بالش آتیش گرفته بود و وقتی که این هواپیما طوری هستن که میتونن با یه موتورشون از بین بره بتونن پرواز بکنن، ولی متاسفانه وقتی که این هواپیما داشت بلند میشد، این موتور که افتاد، من هواپیما که خودم دیدم وینگز لول بودش، یعنی اصولا بال هواپیما میره اون طرف موتوری که از بین رفته، ولی خلبانا خیلی کار خوبی کردن، تونستن وینگز لول باشن، ولی خود بال آتیش گرفته بود. اینا هیچ شانسی برای نجات نداشتن، بال آتیش گرفته بود، به اضافه اینکه یه سری دیبری یا فاد بهش میگیم، فارن آبجکت رفته بود توی شماره دوم که روی دوم هواپیما هست و کمپرسور استال داشت. این هواپیما وقتی از زمین میخواد بلند شه یه اسپیدی هست به نام V1 سیفتی اسپید. قبل از اون اگه اتفاقی برای هواپیما بیفته، موتورش منفجر بشه، you can abort بکنی و انقدر رانوی داشته باشی که
بتونی تیک آف کنی، ولی متاسفانه برای اینا درست روی ویوان مثل این اتفاق افتاد و اینا هیچ شانسی نداشتن، باید ایربورن میشدن ولی چون هم موتور سمت چپ کنده شده بود هم موتور ممنونم کاپیتان بهنام، فرصتون متاسفانه به پایان رسیده. ممنونم از شما کاپیتان بهنام و ممنونم از شما که بیننده